قوام السلطنه، کسی که در تاریخ معاصر ایران نقش مهمی داشته. حضور رسمی احمد قوام در تاریخ پرفراز و نشیب ایران از زمانی آغاز می شود که در جایگاه دبیر مظفرالدین شاه با خط زیبای خود فرمان مشروطه را انشا کرد. انگار او آمده بود که شاهان در نقاط عطف تاریخ ایران و وقت بحرانها به سراغش بیایند تا مشکلات را حل کند. احمد قوام که در ابتدای جوانی منشی ناصرالدین شاه بود، در 29 سالگی در سفر سوم مظفرالدین شاه به اروپا او را همراهی کرد. قوام پس از پایان این سفر به قوام السلطنه مشهور شد. او بعدها به مقام دبیر دربار مظفرالدین شاه رسید و نویسنده فرمان مشروطیت شد و شاه هم آن را مهر کرد تا دوره جدیدی در تاریخ ایران آغاز شود. ولی پس از مرگ مظفرالدین شاه و در دوران محمد علی شاه از سیاست کناره گرفت و راهی اروپا شد و به تحصیل در رشته حقوق پرداخت. قوام در پی فتح تهران توسط مشروطه خواهان به ایران بازگشت و دوباره وارد صحنه سیاسی ایران شد و در وزارت عدلیه، مالیه و داخله خدمت کرد و پس از آن 5 دوره در جایگاه نخست وزیر در مهمترین تحولات تاریخ معاصر ایران حضور داشت. احمد قوام که پس از کودتای 1299 به دلیل مخالفتش با سید ضیا 55 روز در زندان بود، پس از آن با توجه به نگرانی‌های احمد شاه که تضعیف سلطنت خود را احساس می‌کرد، فرمان عزل سید ضیا توسط وی صادر شد و قوام با فرمان احمد شاه به نخست وزیری منصوب شد. از جمله اقدامات او در دوره اول نخست وزیری تلاش برای برقراری امنیت و مقابله با شورش‌ها در نقاط مختلف کشور بود و در خراسان با سرکوب کلونل پسیان رویاهای لنین را برای تأسیس جمهوری بلشویک خراسان برباد داد. همچنین قوام می‌خواست ایران را از شر استعمار روس و انگلیس برهاند، پس تأکید داشت که مستشاران خارجی از کشورهای دیگر باشند و قوام آمریکا را برای این منظور انتخاب کرد. اما خبری که دنیا را شگفت زده کرد واگذاری امتیاز نفت شمال به کمپانی استاندارد اویل آمریکا بود. این اقدام قوام که مورد حمایت رضاخان وزیر جنگ و دکتر مصدق وزیر مالیه هم بود، خیلی زود تصویب شد. اما در نهایت انگلستان توانست با رایزنی با طرف آمریکایی از بستن این قرارداد جلوگیری کند. پس از پایان جنگ جهانی دوم، انگلستان و آمریکا به پیمان خود وفا کرده و بدون هیچ تعهد الزام‌آوری از ایران خارج شدند. ولی شوروی نیروهای خود را در شمال غرب ایران نگه داشت. در واقع شوروی در جریان جنگ جهانی دوم از هیچ نقطه‌ای عقب نشینی نکرد، مگر اینکه در آنجا یک دولت کمونیستی همپیمان با خود تأسیس کند. قوام هم در نطق معروف دولتش در 28 بهمن 1324 با تاکید بر حل مشکلات خارجی و استقرار امنیت و رفع اضطراب مردم تاکید کرد که به مسکو سفر خواهد کرد. قوام راهی مسکو شد و در دیدار با استالین او را چنین فریب داد که در ازای خروج نیروهای ارتش سرخ از آذربایجان امتیاز نفت شمال را به شوروی خواهد داد. قوام بلافاصله بعد از رسیدن به تهران دو روش کاملا متضاد را در سیاست خارجی علیه روس‌ها به کار گرفت. ابتدا سیاستمداران طرفدار انگلیس را دستگیر کرد و سپس طرح شکایت ایران از روس‌ها را تسلیم سازمان ملل کرد. همچنین قوام با اعزام ارتش به آذربایجان برای جلوگیری از انتخابات زمام امور را به دست گرفت و با درایت توانست بحران آذربایجان را حل کند. سرانجام تهدیدهای احمد قوام نتیجه داد و ارتش سرخ در اواخر اردیبهشت 1325 شمال ایران را تخلیه کرد.
خروج نیروهای ارتش سرخ موفقیتی بزرگ برای قوام به حساب می آمد، آن هم در هنگامه‌ای که نیروهای نظامی شوروی بیش از نیمی از اروپا را به اشغال خود درآورده و در حال برنامه‌ریزی دراز مدت برای حضور در کشورهای بلوک شرق بودند. همچنین قوام طی تماس‌های پنهانی با سفیر آمریکا در تهران در پی رایزنی در خصوص رد قرارداد نفت در مجلس و گرفتن حمایت آمریکا بود. قوام در پی آن بود که با رو در رو قرار دادن دو قدرت آمریکا و شوروی ریسک رد قرارداد نفت را برای ایران کم کند و بالاخره مجلس 15 موافقتنامه ایجاد شرکت مختلط نفت ایران و شوروی را رد کرد. زندگی سیاسی احمد قوام همیشه با حب و بغض بررسی شده. معمولاً در تاریخ ایران با ساختن اسطوره معصوم از یک طرف و قضاوت کینه‌توزانه نسبت به طرف دیگر فضای غبارآلودی ایجاد شده که رهزن عقل و شعور ما در مسیر فهم حقایق تاریخی است. در این هیاهو نیاز به یک نگاه واقعی‌تر و خاکستری برای بررسی شخصیت‌های تاریخی است.